دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه، زیبای باغ میوه، که قرار هست اون رو امروز با هم بافت بزنیم. بسیار مناسب هست این کار برای پتو، شال مبل رو تختی، کیف، کوسن. من این کار رو با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 3 میل بافت زدم که یک موتیف مربع 25 سانتی متری به من داده. اندازه حاشیه بافت رو هر اندازه که دوست داشته باشید میتونید ادامه بدید و کار بزرگتری داشته باشید. برای رنگ بندی این کار من از 8 نوع رنگ در این کار استفاده کردم که کاملا سلیقه‌ای. میتونید رنگ ها رو کمتر یا زیادترش کنید و بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم، 1 زنجیره فاصله. این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت من با همون 4 تا زنجیره اول رنج باید 8 تا پایه بلند داشته باشم که بینشون 1 زنجیره فاصله هست. به این صورت 8 تا پایه بلند که به پایان رسید میام نخ حلقه رو میکشم، 1 زنجیره آخر رو زدم و بست میزنم درون زنجیره سوم از اون 4 تا زنجیره‌ای که برای شروع رنج داشتیم و 1 زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. به این صورت 8 تا پایه بلند دارم، 8 تا فضای تک زنجیره‌ای. برای شروع رنج دوم با رنگ دوممون کار رو ادامه میدیم. میایم از درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و نخ رو وصلش میکنیم. 3 زنجیره میزنیم به عنوان 1 پایه بلند و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رنجم بشه 4 تا پایه بلند. ببینید 1 2 3 4. قلاب رو از حلقه در میارم، میام بست میزنم روی زنجیره سوم و با 1 بست اون رو تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی و 3 زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم، تکرارش میکنم، 4 تا پایه بلند میبافم. نخهای اضافه رو هم با خودتون بگیرید. 4 تا پایه بلند و با 1 بست که روی اولین پایه بلند میزنیم اون رو تبدیل میکنیم به 1 پایه ذرتی و 3 زنجیره برای فاصله. این الگو رو تکرار میکنیم درون همه فضاهای زنجیره، 1 ذرتی به فاصله 3 زنجیره. در نهایت ما همون 8 تا پایه ذرتی رو داریم و 8 تا فضای 3 زنجیره‌ای. به آخر رنج که رسیدیم میایم بست میزنیم روی پایه ذرتی، 1 زنجیره، نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت میشه شکل بافتمون در پایان رنج دوم. برای شروع رنج سوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. از درون یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم، با 1 زنجیره اون رو فیکسش میکنیم و 2 تا زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند نیمه. همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم، 1 میکنم. این میشه 1 خوشه برای من و 3 زنجیره میزنم برای فاصله. میام درون همین فضا با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم و این رو ادامه میدم. ذرتی رها میشه در فضای بعدی، میام و با 2 تا پایه بلند که نیمه بافتم 1 خوشه میبافم، 3 زنجیره میزنم همونجا، تکرارش میکنم، 2 پایه بلند نیمه، 1 میکنم، 1 خوشه، ادامه میدم. در فضای زنجیره بعدی با 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم، 3 زنجیره برای فاصله و همونجا این الگو رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند نیمه، 1 خوشه و ادامه میدم. به این ترتیب کامل میکنم.
به آخر رج که رسیدیم این شکل بافتمون هست. میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم. یک زنجیره و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. این میشه پایان رج سوممون. حالا برای شروع رج چهارم با رنگ شماره 1 که برای من زرد هست بافت رو ادامه میدم. بافتمون در این فضا بین دوتا دسته شروع میشه. این فضای 3 زنجیره‌ای هست. این فضای بین دوتا دسته. میام نخم رو اینجا وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم. همینجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میام در فضای 3 زنجیره‌ای ابتدا یک پایه متوسط، یک زنجیره. همونجا ادامه میدم. یک پایه بلند، یک زنجیره 3 بار تکرار. 1 2 پایه بلند، یک زنجیره و سومین پایه بلند، یک زنجیره. همونجا یک پایه متوسط می بافم. این شد الگوی بافتمون. یک پایه متوسط، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره 3 بار تکرار و در آخر همون فضا یک پایه متوسط. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم وارد فضای بین این دوتا دسته میشم و یک پایه کوتاه میام اینجا بافت میزنم. به این صورت ادامه میدم این الگو رو در فضای 3 زنجیره‌ای ابتدا یک پایه متوسط، یک زنجیره. همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره 3 مرتبه اون رو تکرارش میکنم. به این صورت و همونجا یک پایه متوسط میبافم بدون زنجیره. در فضای بعدی بین دوتا دسته یک پایه کوتاه و به این ترتیب این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش. برای شروع رج پنجم با رنگ جدید که برای من رنگ لیمویی رنگ هست، همین جایی که الان اومدیم روی این پای کوتاه که بهش بست دادیم دوباره قلاب رو اینجا وارد میکنیم و یک زنجیره میزنم. میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم به این صورت و بافت رو ادامه میدم. میام درون اولین فضای تک زنجیره‌ای که میشه بعد از این پایه متوسط بافتیم، توی اولین فضا یک پایه متوسط، همونجا یک پایه بلند میبافم. میام توی فضای بعدی، فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند اینجا بافت میزنم به این صورت و ادامه میدم. حالا 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ این پایینش رو میگیرم و با یک بست اون رو به یک پایه پیکوت تبدیل میکنم و ادامه میدم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم به این صورت و در ادامه در فضای تک زنجیره‌ای آخر هم میام اینجا ابتدا یک پایه بلند و همونجا یک پایه متوسط. این پترن رو باید دور تا دور اون رو ادامه بدیم. حالا در ادامه بافت روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. میام در اولین فضای تک زنجیره‌ای تکرار میکنم بافت رو. یک پایه متوسط، همونجا یک پایه بلند، فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. با یک بست اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت. میام در فضای زنجیره‌ای بعد ادامه میدم 3 پایه بلند هم اینجا میبافم. در آخرین فضای تک زنجیره‌ای این دسته ابتدا یک پایه بلند، همونجا یک پایه متوسط و روی پایه کوتاه میام یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت این الگو رو دور تا دور کامل میکنم. در آخر رج بست میزنیم روی اولین
پای کوتاهی که بافته بودیم و به این ترتیب رج رو به اتمام میرسونیم. این میشه پایان بافتمون در پایان رج 5. که حالا این نخ اضافه رو هم میبریم پشت بافت و پنهونش میکنیم. برای شروع رج 6 بافت رو میایم با رنگ شماره 2 ادامه میدیم. بافتمون روی رج 4 قرار هست انجام بشه. روی این پای متوسط، پای بلند وسطی و باز پای بلند آخر قرار هست بافت بزنیم، ولی از پشت بافت. به این صورت که ببینید این پایه اولین پای متوسط یک دسته توی رج 4 رو میام قلاب رو وارد میکنم به این صورت، طوری که دوستان ما نباید روی بافتمون نخمون دیده بشه. خب میام این 2 تا نخ رو اینجا به این صورت میگیرم، نخ رو وصلش میکنم، 1 زنجیره میزنم و همینجا میام 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. ببینید این روی بافت است. میام روی پای بلند وسطی، از این 3 تا پای بلند توی رج 4 به این صورت این قسمت بافت، این 2 تا نخی رو که این پشت هست برای من میگیرم روی پایه، 1 پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره فاصله میدم. باز تکرارش میکنم. حالا میام روی پای متوسط آخر توی همین دسته از پشت بافت دوباره میام 2 تا نخش رو از پشت میگیرم و 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم. این دسته کامل شد. حالا میام روی دسته بعدی، این الگو تکرار میشه. اولین پایه متوسط از پشت بافت میام 2 تا نخ این پشت میگیرم، 1 پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا میام روی پای بلند وسطی، باز هم همون از پشت بافت این 2 نخ این پشت رو میگیرم و 1 پای کوتاه، 3 زنجیره فاصله ادامه میدم. پای متوسط آخر باز هم از پشت بافت به این صورت 1 کوتاه، 3 زنجیره و به همین ترتیب میام روی دسته بعد این الگو رو تکرار میکنم. ببینید این روی بافتم هست و این پشت بافت که من روی هر کدوم از این دسته ها 2 تا فضا دارم. یه فضا هم که بین این دسته با این دسته شد و به همین ترتیب این الگو رو کاملش میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم، در آخر رج بعد از 3 تا زنجیره درون اولین فضای زنجیره‌ای میایم 1 پایه بست میزنیم. برای شروع رج 7 باز هم با همین رنگ ادامه میدم، 1 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره بعد ببینید میشه فضای 3 زنجیره‌ای که بین این 2 تا دست بافت قرار گرفته. خب میام 1 پایه بلند، 1 زنجیره، اون رو 5 مرتبه تکرار میکنم. پس شد 1 2 1 زنجیره، 3 1 زنجیره، 4 1 زنجیره و 5. ببینید به این صورت 5 تا پای بلند به فاصله 1 زنجیره. بعد از پای بلند آخر دیگه زنجیره نمیزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم، 1 پای کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه میبافم و بدون زنجیره وارد فضای زنجیره بعدی میشم. الگو رو تکرار میکنم. 5 پای بلند به فاصله 1 زنجیره اینجا بافت میزنم، 3 4 و 5 تا پای بلند بافتم، بینشون 1 زنجیره فاصله دادم. بعد از پای بلند آخر زنجیره نمیزنم، وارد فضای زنجیره بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، وارد فضای زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه بدون زنجیره، وارد فضای زنجیره بعدی میشم. الگو رو تکرار میکنم. 5 پایه بلند میبافم که بین هر کدوم 1 زنجیره فاصله میدم.
به این صورت بعد از پای بلند پنجم زنجیره نمیزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم، یک کوتاه 3 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. ببینید این شکل بافتمون توی پشت کار هست، این هم که روی بافت. این 5 تا پای بلند ها ببینید توی این فاصله ها به این شکل دیده میشه و به همین ترتیب الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم، روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست، یک زنجیره و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم. میشه شکل بافتمون در پایان رج هفتم. این ببینید پشت بافت هست، این هم که روی بافتمون شد. خب برای شروع رج هشتم با رنگ جدید که برای من نارنجی هست بافت رو شروع میکنم. ببینید یکی از این دسته ها رو در نظر داشته باشید. این اولین پایه بلندی هست که من توی این دسته بافتم، اولین فضای زنجیره‌ای بعد از اولین پایه بلند توی این یکی از این دسته ها. قلاب رو به این صورت وارد میکنم و نخ میگیرم، 2 تا زنجیره اینجا میزنم، عذر میخوام، قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم، همینجا 2 تا زنجیره میزنم. در ادامه پایه بعدی رها میشه، فضای زنجیره بعد هم رها میشه، میام روی پایه بلند بعدی که میشه پایه بلند سوم. اینجا میام یک پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم، این میشه یک خوشه برای من. 2 زنجیره میزنم، روی همین پایه یک پایه بلند نیمه میبافم، فضای بعدی پایه بعدی رها میشه، در فضای زنجیره بعد یک پایه بلند نیمه همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه و 2 زنجیره میزنم. حالا میام توی همین فضا یک پایه بلند نیمه میبافم و در فضای 3 زنجیره بعد یک پایه بلند نیمه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. دامه حالا میایم روی رج 5 این پایه هایی که اینجا داشتیم، این پیکوتی که اینجا بافته بودیم، پشت پیکوت 2 تا نخ پشت رو میایم میگیریم و به این صورت خودش از صفر باشه. خب 2 تا نخ پشت رو گرفتم، میام وارد همون فضای 3 زنجیره‌ای میشم، نخ میگیرم، یک پایه بلند نیمه اینجا بافتم. خب و میام در اولین فضای زنجیره‌ای بعد از اولین پایه بلند توی دسته بعدی یک نخ میگیرم، یک پایه بلند نیمه در واقع، و بعد همه رو با هم اینجا یکی میکنم و یک خوشه بافتم، 2 زنجیره میزنم، همینجا یک پایه بلند نیمه میبافم، پایه بعد فضای بعد رها، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند نیمه همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم و روی همین پایه یک پایه بلند نیمه، فضای بعد پایه بعد رها، در فضای بعدی یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه، توی همین فضا یک پایه بلند نیمه، میام در فضای 3 زنجیره‌ای بعد یک پایه بلند نیمه یکی میکنم و یک خوشه بافتم، 2 زنجیره میزنم و این الگو رو دیگه باید دوستان تکرارش کنم. در ادامه بافت حالا 2 زنجیره رو زدم، این پیکوت رو میارم پشت پیکوت، 2 تا نخش رو برمیگردم توی همون فضای 3 زنجیره‌ای نخ میگیرم، مثل پایه بلند نیمه یک نیمش رو میبافم. حالا میام در اولین فضای تک زنجیره‌ای دسته بعد از اولین پایه بلند یک نخ میگیرم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم. توی همین فضا یک پایه بلند نیمه، یک پایه یک فضا رها، روی پایه بعد یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، 2 زنجیره، روی همین پایه یک پایه بلند نیمه، یک فضا یک پایه رها، در فضای بعد یک پایه بلند نیمه یک خوشه یکی میکنم.
2 زنجیره همینجا، 1 پایه بلند نیمه، میام در فضای 3 زنجیره‌ای هم 1 پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم و به همین ترتیب تکرار میکنم. الان باید بیام پشت پایه پیکوت نخ بگیرم، برگردم اینجا، یک خوشه رو کامل کنم. این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار و اون رو دور تا دور ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم، یک نخ از پشت پایه پیکوت میگیرم، توی فضای 3 زنجیره‌ای هم یک نخ میگیرم، مرحله اولش رو میبافم و میام توی اولین فضا هم یک پایه بلند نیمه میبافم و به این صورت یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه بلندم یک پایه بست، 1 زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم و رج 8 رو به این صورت به پایان میرسونم. خب برای شروع رج 9 من میخوام از 2 تا رنگ استفاده کنم. اول میام رنگ جدیدم رو استفاده میکنم، به این صورت یک گره سر قلابمون میزنیم. شروع رج 9 هستش. بافتمون رو ببینید، الان این پایه‌ای بود که من بست زدم، همین خوشه اولی که بست زدم، میام روی این خوشه، ببینید همونجا نخم رو وارد میکنم و میام یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه بست، یک زنجیره زدم، اینجا یک پایه کوتاه میبافم. میام در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم، ولی 2 تا یکیش رو میام با رنگ جدید انجام میدم. به این صورت یک نخ میگیرم، در واقع اون پایه کوتاه هم کامل شد، نخهای اضافه رو هم کامل میکشم. و حالا در ادامه بافت این خوشه رها میشه، میام در فضای زنجیره‌ای بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم و اجازه بدید نخها رو من کامل بکشم. 7 تا پایه بلند توی این فضا میبافم، 1 2 ادامه میدم، 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو نیمه میبافم، باز میام تغییر رنگ میدم، با رنگ قرمز اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت. و در ادامه بافت حالا میام توی فضای زنجیره بعدی خوشه رو رها میکنم، توی فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم، نخ آبی همراه هم هست. روی خوشه بعد یک پایه کوتاه میبافم، در فضای زنجیره‌ای بعد 2 پایه کوتاه یک جا میبافم، 1 و 2. به این صورت روی خوشه یک پایه کوتاه، در فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم. این خوشه رو رها میکنم، میام در فضای بعدی یک پایه بست میزنم و 3 زنجیره توی همین فضا 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 و 4. قلاب رو در میارم، میام روی اولین پایه بلند قلاب رو وارد میکنم، یک پایه بست اینجا میزنم، یک ذرتی بافتم، 1 2 3 زنجیره میزنم، توی همون فضا یک پایه بست میزنم. در فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم، روی خوشه یک کوتاه، در فضا 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک پایه کوتاه و در فضای بعدی یک پایه کوتاه میخوام ببافم، ولی 2 تا یکیش رو میام با رنگ قبلیم انجام میدم، با رنگ آبی. به این صورت و میام در فضای
این خوشه رو رها میکنم. فضای زنجیره بعدی 7 تا پایه بلند رو اینجا تکرارش میکنم. به این صورت 4 5 6 و 7. به این صورت 2 تا یکی پایه هفتم رو با رنگ قرمز انجام میدم. نخ‌ها رو کامل میکشم. این خوشه رها میشه. فضای بعدی با رنگ قرمز یک پایه کوتاه میبافم. ما قبل از هفت‌تایی‌ها و بعد از هفت‌تایی‌ها یک پایه کوتاه توی فضاها بافت میزنیم و ادامه میدم روی خوشه یک پایه کوتاه و در فضای بعدی 2 پایه کوتاه روی خوشه یک پایه کوتاه. فضای بعدی یک کوتاه میبافم. 2 تا یکیش رو با رنگ آبی انجام میدم و در ادامه یک خوشه رو رها میکنم و میام توی فضای بعدی 7 تا پایه بلند رو اینجا تکرار میکنم. 7 تا پایه بلند که بافتم، هفتمی رو باز میام تغییر رنگ میدم به قرمز و کاملش میکنم. به این صورت در فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم روی خوشه یک پایه کوتاه. فضای بعد 2 پایه کوتاه روی خوشه یک پایه کوتاه. فضای بعد 2 پایه کوتاه میبافم و در ادامه خوشه بعدی رو رها میکنم. میام فضای بعد یک پایه بست 3 زنجیره همونجا 4 تا پایه بلند میبافم. ذرتی میکنم. باز هم 3 زنجیره میزنم. همونجا میام یک پایه بست میزنم. باز میخوام همونجا یک پایه بست میزنم. میام توی فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم روی خوشه یک کوتاه. در فضای بعد 2 پایه کوتاه روی خوشه. ما باید در کل اینجا اگه هفت‌تایی‌ها رو ببافیم 4 تا از این هفت‌تایی‌ها داشته باشیم. 4 تا ذرتی. اون رو ادامه میدیم. در آخر رژ میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه. نخ آبی رو هم که قطع کردیم چون دیگه بهش احتیاج نداشتیم. خب من یه نکته ای رو بهتون بگم. این پایه کوتاه هایی که اینجا بافتیم 7 تا پایه کوتاه از پای ذرتی تا پای بلند تا 7 تا پایه کوتاه 7 تا پایه کوتاه و به همین ترتیب. الان ما میخوایم برای شروع رژ دهم رو که بافت بزنیم. بافت توی 2 رژ انجام میشه ولی فقط این قسمت، یعنی روی این هفت‌تایی‌ها 2 رژ بافت انجام میدیم. نخ رو قطع میکنیم. دوباره برمیگردیم روی این 2 تا قسمت. خب به این صورت بافت رو شروع میکنیم. میایم روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بست میزنیم و یک زنجیره میزنیم. حالا میام روی این 7 تا پایه بلندی رو که اینجا بافته بودم از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره. پایه بعد 7 بار تکرار میکنم، یعنی 7 تا پایه بلند میبافم به فاصله یک زنجیره. 3 4 زنجیره ها یادمون نره. 5 یک زنجیره. 6 یک زنجیره و 7. به این صورت هفتمی رو که بافتیم دیگه زنجیره نمیزنیم. میام روی اولین پایه کوتاهی که داشتیم بعد از این پایه بلندها یک پایه بست میزنم. اینجا میتونید نخ رو قطع کنید و بیایید دوباره از اینجا شروع کنید، یا اینکه مثل من نخ رو حالا قطع نکنیم، نخ رو گشاد میکنیم و از روی بافت ردش میکنیم. خب به این صورت اینجا گره ایجاد شد. حالا رژ دوم این قسمت رو به این صورت بافت میزنیم که ببینید این نخ رو یه مقدار آزاد میذارم میاد روی این دایره و دوباره با همین ادامه میدم. از روی همون اولین پایه کوتاه
نخ رو وصلش میکنیم قبل از هفتایی، یک زنجیره میزنیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت پایه بلند میکنیم. این نخ اضافه رو هم حالا همراه میاریم، کوچیک نگیرید که کارتون کشیده نشه. یک پایه کوتاه در فضا، یک پایه کوتاه روی پایه، یک پایه کوتاه فضای بعد یک کوتاه تا روی پایه بلند چهارم، هم در فضا هم روی پایه هر کدوم یک پایه کوتاه. ببینید 1 2 3 4 تا پایه بلند، توی هر پایه یک پایه، در فضاش هم یک کوتاه. خب حالا اینجا 3 زنجیره، 2 تا نخ پایین رو میگیرم، با یک بست اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت میکنم. از فضای بعدی ادامه میدم، یک کوتاه روی پایه، یک پایه کوتاه در فضای بعد، یک پایه کوتاه روی پایه، یک کوتاه فضای بعد، یک پایه کوتاه و به همین ترتیب تا پایه بلند آخر. پایه بلند آخر رو که بافتیم روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم، یک زنجیره میزنیم و نخمون رو قطعش میکنیم. نمیشه الگوی بافتمون به همین صورت. ببینید من الان 3 تا قسمتش رو بافتم. به همین صورت این الگو رو ادامه میدید روی 4 تا گوشه‌ای که داریم و اون رو کامل میکنیم. خب دوستان، من پترن این قسمت ها رو کامل کردم. این 4 تا گوشه رو نمیتونیم بگیم جزو رجمون بود. در واقع این 2 تا پترن هست که روی این قسمت بافت زدیم و حالا این رج رو میایم روی ذرتی ها بافت میزنیم. پترن دوم شامل قسمتی میشه که حالا روی ذرتی میخوایم بافت بزنیم. من 3 تا قسمت این کار رو بافتم. یه قسمتش رو الان آموزشش رو براتون میذارم. به همین روش شما هم 4 تا قسمت دیگر رو میاید کامل میکنید. با رنگ نارنجی یک گره سر قلابم میزنم و میام بافت رو شروع میکنم. پس این پترن دوم هست توی رج اولش. این ذرتی که اینجا داشتیم فضای 3 زنجیره، یه فضای 3 زنجیره اینجا داریم، یه فضای 3 زنجیره هم اینجا. خب توی این فضای 3 زنجیره سمت راست میایم نخمون رو وصلش میکنیم، کنار ذرتی هستیم و یک زنجیره میزنم. حالا میام همینجا یک پایه متوسط، 2 تا پایه بلند، یک پایه متوسط، همونجا یک پایه کوتاه ادامه میدم، یک پایه متوسط و یک پایه بلند میبافم توی این فضا. در ادامه ذرتی رو رها میکنم. توی فضای 3 زنجیره‌ای سمت چپ ذرتی میام ابتدا یک پایه بلند، یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه، همونجا یک پایه متوسط، 2 تا پایه بلند به این صورت و یک پایه متوسط. میخوام یک بار دیگه تکرار کردم همون رو و توی همین فضا یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم، نخم رو کاتش میکنم. خب این میشه به این صورت. اومدیم یک بار تکرار میکنم. توی فضای سمت راست فضای زنجیره یک زنجیره زدم، نخ رو وصل کردم، یک پایه متوسط، 2 پایه بلند، یک متوسط، یک کوتاه، یک متوسط، یک پایه بلند این قسمت بافتم. اومدم توی فضای 3 زنجیره بعد از ذرتی توی سمت چپ یک پایه بلند، یک متوسط، یک کوتاه، یک متوسط، 2 پایه بلند، یک پایه متوسط و در نهایت همینجا یک پایه بست، یک زنجیره نخ رو کاتش کردم. حالا رج دوم از پترن بی رو
میایم ادامه میدیم با رنگ مورد نظرمون. من اینجا از رنگ زرد استفاده میکنم، یک گره سر قلاب میزنم به این صورت. خب بافت رو این قسمت شروع میکنم. از ابتدای این بافت روی اولین پایه بلندی که بافتیم، ببینید ما اومدیم توی گوشه بافت، ابتدا توی رج قبی یک زنجیره، یک پایه متوسط، بعدش پایه بلند. روی اولین پایه بلند نخ رو اینجا وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا میبافم، 1 و 2. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 1 پایه بست. ادامه میدم روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. پایه بعد هم به همین صورت 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. روی 2 تا پایه هر کدوم 2 تا کوتاه بافتم و روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه، روی پایه بعد که بست رج قبل بوده 1 پایه بست میزنم. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعدی 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و پایه بعد که میشه روی اولین پایه بلند 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، نخ رو اینجا کاتش میکنم. این رج دوم از پترن دوممون شد یا پترن بی. خب حالا برای رج سوم این پترن میام با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدم. خب به این صورت شروع به بافت میکنم که ابتدا میام از روی اولین زنجیره‌ای که توی رج قبل زدیم، از رو زنجیره قلاب رو وارد میکنم، 1 نخ میگیرم، 1 زنجیره و حالا از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی اولین پایه کوتاهی که بافتم وارد میشم، 2 پایه بلند اینجا میبافم روی اولین پایه کوتاه، 1 و 2. پایه بعدی 2 پایه بلند یک جا میبافم، 1 و 2. پایه بعد 1 پایه بلند و روی پایه بعدی 1 پایه بست میزنم. ادامه میدم، میام روی پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 2 تا کوتاه تک بافتم و روی پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا می بافم، 1 و 2. پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا می بافم. ادامه میدم، پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه کوتاه، روی پایه بعدیش 1 پایه بست. ادامه میدم و روی پایه بعد 1 پایه کوتاه می بافم، پایه بعد 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و اون رو روی پایه بعدی تکرار می کنم، 2 پایه کوتاه یک جا. پایه آخر از این دسته 1 پایه کوتاه می بافم، 1 زنجیره می زنم و نخ رو کاتش می کنم. خب این میشه شکل بافتمون. همینطور که میبینید من روی 3 تا قسمت دیگه هم این الگو رو تکرار کردم. شما هم به همین روش دور ذرتی ها اون رو تکرار میکنیم و پترن دوم رو به اتمام میرسونیم.